امروز میخوام بهتون 5 تا فیلم معرفی نکنم. خوش اومدید. مثل همیشه اینجاییم که چند تا فیلم جدید بهتون معرفی کنم. ولی این بار برعکس دفعه قبل میخوام چند تا فیلم رو بهتون معرفی بکنم که انگار معرفی نکردم. یعنی اینکه یه جورایی استوب بدم بهتون که واقعا اگرم حتی اسمشو شنیدید، کنجکاو شدید، سمت این فیلم‌ها نرید. و بهتون توی این ویدیو میگم که چرا نباید سمت این فیلم‌ها برید. بعضی از فیلم‌ها ساخته شدن که صرفاً شما رو اذیتتون کنن، آزارتون بدن، حالتون رو بد کنن. نه قصه‌ای دارن، نه پیامی دارن و نه حتی یه تجربه سینمایی حساب میشن. فقط ساخته شدن که حالتو بد کنن. امروز میخوام 5 تا از اون فیلم‌ها رو بهتون معرفی کنم. قطعاً این لیست خیلی میتونست بزرگتر از اینا باشه. ولی این 5 تا فیلم از اون گل درشتاشن، از اونایی که اگر یه خورده سرچ کنید که یه جاهایی توی لیستایی اسم این 5 تا فیلم رو میبینید. یه نکته دیگه، شاید بعد از دیدن این ویدیو هنوز کنجکاو باشید که برید این فیلم‌ها رو ببینید. ولی واقعاً دوستانه بهتون میگم سمت این فیلم‌ها نرید. فیلم اول، سربیان فیلم، محصول 2010. اول بریم سراغ خلاصه داستان فیلم. این فیلم یکی از معروف‌ترین فیلم‌های جنجالی تاریخه. قصهش درباره بازیگر فیلم‌های بزرگسالی که بازنشسته است و برای پول درآوردن وارد پروژه مرموز میشه. اما بعدا میفهمه این پروژه خیلی فراتر از چیزیه که فکر میکرد. این فیلم نه قصه قوی داره و نه کاراکترهایی که اصلا بفهمید چرا دارن این کارا رو انجام میدن. فقط یه سری صحنه خیلی تابو شکن و آزاردهنده داره که چی؟ که شما رو شوکه کنه. یه چیزی بهتون بگم، وقتی ما یه فیلم نگاه میکنیم حتی اگر سخت و سنگین باشه دوست داریم یه چیزی دریافت کنیم، بالاخره چیزی بفهمیم ازش. فیلم ایرویزیبل ساخته گاسپار نوئه. آره فیلم خشنیه ولی حداقل یه درد، یه پیام قوی پشتش داره. ولی این فیلم چی؟ نه هیچی، مطلقاً هیچ. مارتیرز یا شهید، محصول 2008 از فرانسه. این یکی از فیلماییه که خیلی‌ها میگن از خشن‌ترین فیلم‌های تاریخ سینماست. فرانسوی‌ها ساختنش و داستانش در مورد 2 تا دختره که یکیشون سالها اسیر یک گروه مرموز بوده و حالا برگشته تا انتقام بگیره. خیلی‌ها شاید بگن چون این فیلم فرانسویه، اروپایی‌ها ساختنش، اتفاق خاصی توش میفته یا اینکه یه حرف خاصی پشت این خشونتاش هست. ولی این فیلم شکنجهگاه تا یه فیلم سینمایی. از یه جایی به بعد فقط یه شکنجه تمام عیار. شخصیت پردازی و قصه از یه جایی به بعد جا میمونه و فقط عذاب میمونه برات. یه مثال دیگه، فیلم سالو، پیر پائولو پازولینی تو دهه 70 ساخته شد. پر از صحنه‌های آزاردهنده است. ولی من اون فیلمو توی لیست نیاوردم. پشت اون صحنه‌های آزاردهنده کارگردان داره راجع به فاشیسم، قدرت و فساد صحبت میکنه. ولی مارتیرز چی؟ کارگردان فقط میخواد ببینه که این 2 تا بدبخت چقدر میتونن زجر بکشن. خواهش میکنم ازتون این فیلمو نبینید. کانیبال هولوکاست، محصول 1980 از فیلم‌های بدنام تاریخ. داستان درباره یه گروه مستندسازه که میرن جنگل‌های آمازون و با قبایل بومی مواجه میشن. اما فیلم از یه جایی به بعد تبدیل میشه به یه سری صحنه‌های فوق‌العاده ناراحت کننده و خشن. یه مطلب جالب، کارگردان به خاطر یه سری صحنه‌های این فیلم به دادگاه رفت. چرا؟ چون فکر می‌کردن که واقعا یه آدم توی این فیلم کشته شده. نه، این اتفاق نیفتاده بود. ولی چند تا حیوان توی فیلم واقعا کشته شده. یعنی چی؟ یعنی واقعا توی این فیلم حیوان کشتن به خاطر اینکه اون صحنه‌ها رو بگیرن. الان یه سری‌ها هستن که میگن این فیلم پیام‌هایی داره. یه سری پیام انتقادی نسبت به رسانه‌ها که چی؟ که چجوری واقعیت‌ها رو تحریف میکنه. ولی باور کنید اگر واقعا این فیلم پیامی هم می‌خواست داشته باشه به این همه حال بدی نمی‌ارزید. پس دنبالش نرید. فیلم بعدی هیومن سنتیپید، شماره 2، محصول 2011. ولی از شدت خشونت این فیلم فقط همین رو بگم که فیلم اولش با اون همه خشونت جلوی این فیلم فقط یه شوخی ساده است. توی این فیلم شما خشونت نمیبینید، رسما دارن اذیتتون میکنن. فیلم داستان مردیه که خودش از فیلم اول الهام گرفته و اینجا حالا میخواد کارهای عجیبتر بکنه، عجیبتر و وحشیانه‌تر. اصلا این فیلم به طرز وحشتناکی خاکستری و تاریکه. اصلا خود کارگردانم اومده فیلمو به صورت سیاه‌سفید فیلم برداری کرده. حالا خیلی تحفه‌ای هست، چند وقت پیش یه نسخه رنگی هم از فیلم اومده بیرون. یه مسئله جالب بهتون بگم، همین فیلم الان 3 گانه است و کلی هم طرفدار داره. باورتون میشه این فیلم خیلی طرفدار داره. این فیلم فقط اومده شما رو توی دنیای چندش و تاریک زندانیتون کنه.
بازم میگم اینجا نه داستانی داریم، نه انگیزه‌ای داریم، نه حتی قصه‌ای داریم، فقط خشونت، فقط اذیت، همینو بس. و فیلم آخر گروتسک، محصول 2009 از ژاپن. از شدت خشونت این فیلم همینو بگم که حتی تو خود ژاپن هم ممنوعه. داستان خاصی نداره، یه نفر یه زن و مرد رو میگیره فقط شکنجه میکنه، همینو بس. شما هیچ قصه و داستانی نمیبینی، فقط شکنجه پشت شکنجه. اصلا من نمیدونم فیلم برای چی ساخته شده، اصلا برای کی ساخته شده. اصلا من نمیگم فیلم ها نباید تلخ باشن، فیلم ها نباید خشن باشن، اصلا حرف من این نیست. یه فیلم هایی هستن که دیدنشون سخته ولی به دیدنش میارزه. ولی این فیلم جز اذیت کردن هیچ کار دیگه ای نمیخواد با تماشاچی انجام بده. اینجا 5 تا فیلم معرفی نکردم، قطعا فیلم‌های بیشتری هم هستن. شما برای من تو کامنت ها بنویسید چه فیلمایی هستن که ارزش دیدن ندارن، فیلمایی که به کسی پیشنهاد میدید که نبینه فیلم. خوشحال میشم که نظراتتون رو با من در میون بذارید. لایک و ساب مثل همیشه فراموشتون نشه. اگر دوست داشتید منو به دوستاتون هم معرفی کنید. این دکمه زنگوله رو هم اگه دوست داشتید بزنید. تا برنامه بعدی.